حتما فکر کردی لاتاری برنده شدی. بارون خوشبختی تو داره روی بوم یکی دیگه میباره. ای دل بی خبر، به حرفم گوش کن. اونو فراموش کن. فراموش کردم. ولی تو فراموش نکن که به جای انتخاب شدن تو یه بار اون و یه بار من انتخاب شدم. و میدونی دلیلش چیه؟ زمانی که اون بدی درونت روی صورتت دیده میشه خیلی زشت میشی. خیلی سخته یکی باهات کنار بیاد. رومی چی کار کردی؟ و تو الکی برای خودت رویا بافی نکن. اگه اشتباهیم در مورد داداشم فکر کردی، پس چشمات از کاسه در میارم و تو دستت میزنم. بعدشم مثل یه توپ میتونی باش بازی کنی. دختر جان، این توپی که فرزن الان گل شد دقیقا این اتفاق برای تو افتاده. من بهت نمیگفتم که هر سعودی یه سوقاتی داره؟ 100 چکش زرگر، 1 چکش آهنگر. خدایا تو چی کار کردی؟ خدایا چی داری میگی واسه خودت؟ دیوونه شدی؟ دختر جون، همه مشکلاتت الان حل شد. تو واسه ازدواج به حمزه بله رو بده، حمزه رو توی دستت بگیر. زنمود فقط میسوزه و آتیش میگیره. قلبش یه جوری میسوزه که ببین اون دختری رو که اینقدر ازش متنفره اون عروسش میشه و همیشه دیگه جلوی چشمشه. نه خیر، سمین حمزه رو دوست داره. ببین، من حمزه رو هیچ وقت ندیدم، اما فکر میکنم حمزه آدم خوبیه. پس تو بله رو بده. نه، من نمیخوامش. چرا؟ یه دلیلی برای نگفتن وجود داره. تو دلیلشو بهم بگو. باشه؟ دلیلش چیه؟ توی زندگیت کسی هست؟ تو کسی رو دوست داری؟ خب اینم که اصلا نیست. پس چیه؟ خانم کتابخونه کجاست؟ نمیدونم. سمت چپ برو، همونجاست. خب میدونیم. بگو. حرف واسه گفتن نداری؟ من نه؟ یکی دوست دارم. که اینطور دوست داری؟ باشه، اسمشو بگو. کی هست؟ کجا زندگی میکنه؟ شغلش چیه؟ نمیتونم بگم. چرا؟ چون همچین کسی نیست. نمیتونم بگم دیگه. حال من دوست صمیمیتم. تو زندگیت یکی هست و تو نمیخوای بگی؟ نمیتونم بگم شفق. باشه چرا گریه میکنی؟ این آب میورد بخور. من این همه زحمت کشیدم و رفتم برات آوردم. نصیحتم میکنم. باشه ببخشید. آب میوه تا بخور. من داشتم شوخی میکردم. فقط میخواستم منطقی باشم. تو راجع به من بد فکر نکن صوفیا. از صبح توی اتاق خودتو حبس کردی. من با گوشه خودم شنیدم آبجی، اما شما میگین. منم بهت دروغ نمیگم، ولی صوفیا تو که اخلاق رسولو میدونی دیگه. برای اینکه سمین عروسم بشه مجبور بودم دلیلی بیارم که اون قانع بشه. اما نیت شما رو فهمیدم دیگه، که چرا میخواستین سمین عروستون بشه. دیگه بی‌انصاف نشو. خودت فکر کن من کی سمینو ازت خواستگاری کردم؟ وقتی اون توی گهواره بود، اون زمان که تحصیل کرده نبود. به جز سمین کسی رو قبول ندارم. خیلی در حق دختر من ظلم شد. از بچگی فقط اسم حمزه رو شنیده، اما مامان بزرگ و عموی واقعیش. میبینی که من با همچین آدم یه عمر زندگیمو گذروندم، اما کافیه دیگه، تموم شد.
من به خاطر بچم هر کاری میکنم. همه این اتفاقا زیر سر حال است. سایه نحسی اون روی سر خوشبختی بچه هامون افتاده. اول رومی، بعدش سمین و الانم حمزه. اون سرمایه یه عمرتون از چنگتون در میاره آبجی. آره تو درست میگی، اما منم دیگه آروم نمیشینم تا وقتی این نحس رو از این خونه بیرون کنم. عمم اسم حاله رو آورد. چقدر زن خودخواهیه. برای اینکه مقام و جایگاهش از دست نده یه دختر دروغگو و مکاره میخواد عروسش کنه. همشون منفعت طلبن. من که به حاله گفتم آسون بگیر و برای ازدواج با پسرموت بله رو بگو. زنموشم حساب کار دستش میاد. آره خیلی درست گفتی. با همچین زنی باید همچین رفتاری بشه دیگه. نه این به نظر من درست نیست. اون که با عنوان دختر برادر شوهرش مراعاتشو نمیکنه. اگه اون دختر عروسشون بشه که هر روز اونو سر سیخ کباب میکنن، والا اون بیچاره که زندگیش جهنم میشه. داری چی کار میکنی؟ درست ماساژ بده دیگه. خدا به حال اون دختر رحم کنه. همش تقصیر اون باباشه. یه بارم نیومد و خبرشو نگرفت. ای بابا، مشکل باباش نیست. مشکل اینجاست که حاله الان یکی دیگر رو دوست داره. تو چی داری میگی دختر؟ مگه کیه؟ همین دیگه. چی؟ منم تعجب کردم. من که همیشه کنار حالم. این پسر رو از کجا آورده؟ به منم چیزی نمیگه. شفق تو که دوست صمیمیشی باید ازش میپرسیدی اون پسر کیه، مگه نه؟ آره مامان درست میگه، باید ازش میپرسیدی. آره پرسیدم. گفت پسره یه سری مشکلات داره. ببین به اون بفهمون که با فکر و دقت تصمیم بگیره. خیلی از پسرها بازی میدن و میرن. من که نتونستم این موضوع رو حذف کنم. خودش رفته یه پسره رو انتخاب کرده. به ظاهر دختر ساده‌ای به نظر میرسه، ولی من ازش خوشم نمیاد اصلا. کجا زنگ میری؟ کی زنگ کجا میزنه؟ یه تماس مهمه، من یه برمیگردم. قلوب از چاییت هم نخوردی. چاییت سرد شد. شفق برو چای الان میام تازه خاله جان، بیار. ای زود میام. بابا حاله این همه اتفاق افتاده و تو لازم ندونستی به من بگی؟ تو منو وسط راه ول کردی. نمیخواستم با حرف بزنم. فقط دلیلت همینه؟ این دلیل کوچکی نیست. آبروی من برام از همه چی مهمتره. تو خیلی منو تحقیر کردی. که اینطور؟ یعنی واسه انتقام گرفتن از اون کارم داری تهدیدم میکنی؟ یعنی چی؟ فقط به من اینو بگو که تو به شفق چی گفتی؟ من هیچی بهش نگفتم. آره انکار کن. حاله نمیفهمم تو چه نیازی داشتی جلوی شفق این چرندیاتو به زبون بیاری که تو یکی دیگر رو دوست داری. اما منم یادم توتیوار برات تکرار میکردم که این جمله رو نباید به زبون بیاری، اما تو خب چاره‌ای نداشتم خورم. من بهش اسم تو نگفتم. من اسم تو رو بهش نگفتم چون بهت قول داده بودم، واسه همین بهش نگفتم. ولی اون بازم خیلی ناراحت شد. حرف منو گوش کن. اگه جلوی شفق در این باره چیزی گفتی یا اون از این موضوع با خبر شد، پس من دیگه ارتباطمو باهات قطع میکنم. برای همیشه من از دست میدی. چی شده؟ با کی دعوا می‌کردی؟ خورم پرسیدم دعوا می‌کردی؟ ها؟ نه منظورم اینه تو چرا اومدی؟ برای تو چای آوردم. مرسی. چای تو کجاست؟ من که خوردم. تو چای تو داخل فراموش کردی. واسه همین برات آوردم. او آره خوشمزه است. راستشون چی شده؟
مشکلی پیش اومده؟ نه مشکلی نیست. راستش اون ممنون. راستی اون دوستت اسمش چی بود؟ حاله یا کاله؟ حاله دقیقا. اون توی زندگیش چی میگذره؟ تو چیزی ازش میدونی؟ منظورم اینه که اون کسی رو دوست داره یا نه؟ نه خیر، اما اینم خیلی زود میفهمم. خب تو الان دیگه باید میفهمیدی. گریش گرفت و اون پسری که میشناسه فکر کنم بهش قسم داده که نباید بگه. پس اون نمیگه؟ یعنی خب قسمشو نمیشکنه؟ من جون خودم رو قسم میدم. مجبوره به هم بگه، نمیتونه ناراحتم کنه. شفق بهش فشار میاری؟ هم تو گناهکار میشی و هم اون حاله. اون که مسئله بین من و حال است. هرچی باشه گناه یا ثواب. ما نمیخوای در مورد خودمون حرف بزنیم؟ خودمون؟ در چه موردی؟ همون چیزی که مامان و خاله این روزا دارن میگن در مورد نامزدی من و تو. میدونی بابا هم راضی شده. لعنتی. لباسات کثیف که نشدن. نه من پاکش خوبم. میکنم. من خوبم. دستات که من خوبم. نسوخت. ممنون. چی شد؟ اما اسم تو دیگه روی من هست بهادر، ولی همین کسی جرأت نداره نزدیکم بشه. ولی اون روز که اسمم نتونست بهت کمک کنه، چون تا اون روز من تو رو قبول نکردم. من ازت یه چیزی خواسته بودم. اونو چیکار کردی؟ شما دستور بدین مامان. گفته بودم شیرینی بیاری. برای نامزدی حاله و حمزه میخوام پخشش کنم. ببخشید مامان، راستش نه خیر، لازم نیست بخشش بخوای. من از پول خودم سفارش میدم. نه خیر مامان، من با حمزه حرف زدم اما اون این وسط رو قبول نداره. قبول نداره؟ چطور میتونه الانو بدون دیدنش مخالفت کنه؟ بهش زنگ بزن، میخوام حرف بزنم. مامان من زنگ میزنم حرف بزنی اما بهش فشار میاری. آره فشار میارم. این حقو که دارم. شما حق دارین مامان. حق شما رو کسی نمیتونه انکار کنه. اما سیب میخوری عمه؟ برو گم شو. واسه من عمه میکنه. عجله چشم دور شو، برو اونور. ببینین مامان، من نمیتونم به پسرم زور بگم. مامان شما که بهتر میدونین بحث یه عمر زندگیه، بحث 2-3 روز نیست که. رسول، من باهاش حرف میزنم. مامان شما باهاش حرف بزنین، اون حرفتون رو قبول میکنه. نمیتونه باهاتون مخالفت کنه. اما مامان اون خوشحال نخواهد بود. وقتی خودش خوشحال نباشه چطور میتونه یکی دیگر رو خوشحال کنه؟ اما شما با من بیاین دیگه. بیاین. آره بریم. آبجی این چطور ممکنه؟ ببین دیگه، وقتی زن یه بار لج کنه حتما حرفش رو به کرسی میشونه. اما بازم چی شده؟ چطور؟ چرا؟ این حرفا رو ول کن. کار انجام شد، تمام. همینه که مهمه. یعنی واقعا حمزه همچین حرفی زده؟ مامان حمزه این حرفو زده، یعنی کافی نیست؟ اما هیچ وقت قبول نمیکنه. عمه میدونه اون پسرش. یه چیزی بگم، دیگه این پرونده حاله رو باید ببندیمش. ما تا کی اینو اینجا نگه داریم؟ آره، منم همین فکر رو میکنم.
فقط تو تماشا کن که من چی کار میکنم. رومی، دخترم هر چیزی یه زمانی داره. نه کاری قبل از زمانش انجام میشه، نه تقدیر میتونه تغییر کنه. باید به این ایمان داشته باشی. شما هر چقدر ما کلمات خوب توضیح بدین، اما من یه کلمه بی‌آبرویی تغییر نمیکنه. رومی، تو تازه اول جوونیته. یعنی الان اومدین اینو بگین که این اول بی‌آبرویی و ناکامیای منه؟ حرفا به بیراه نبر. هر اتفاقی که تو الان افتاده همش یه هویی بوده. عصبانیت تو فراموش کن. هنوز توی زندگیت خیلی چیزاست که باید تجربه کنی. توف به این زندگی. این حس خورد شدنم دیگه هیچ وقت از یادم نمیره. حالا اشتباه از هر کی باشه. مامان، بهش فکر کردین که چی کار کنیم؟ چی یا باید چه کار کنی؟ حالا رو مامان، پس کیو میگم؟ مامان ببینید، من نیومدم حرف طولانی بزنم، وقتشم ندارم. من شماره رو براتون میگیرم، شما با پسرتون حرف بزنین و بگین بیاد امانتیشو ببره. یعنی چی؟ چه شده؟ واسه تو چه ضرری داره؟ اون پیش مامان بزرگش میمونه، مگه روی دوش تو سوار شده؟ والا عمه تا الانم کمتر از این نبوده. دختره رو بزرگ کردی، این مدرسه فرستادیمش، الان دختره هم قد و من و شما شده. کاری که رسول کرد و نفیس حتی نمیتونست فکرشو هم بکنه. کاملا درست میگه مامان. من دیگه دارم شماره‌شو میگیرم، شما باهاش حرف بزنید، مسئولیتش با شماست. نه خیر پسرم، الان یهویی چطور ممکنه؟ همه زمانی میتونه حرف بزنه که اون گوشی رو برداره. اونم که شماره پاکستانو ببینه گوشی رو خاموش خب میکنه. عیب نداره، منم کوتاه نمیام، ببینم تا کی گوشی رو بر نمیداره. شما میخواین چیکار کنین؟ یعنی چی میخوایم چی کار کنیم؟ فقط میخوایم بگیم که آقای محترم بیاین و دخترتون رو با خودتون ببریم پیش خودتون بمونه، همین. الان این کجاش اشکال داره؟ شماره رو بگیر دیگه. ببین تا وقتی اسم پسره رو بهم نگفتی من به حرفای دیگت واقعا گوش نمیدم. این حرف از اونم مهمتره دختر. اینقدر مهمه که تو همه گل و شکایت و همه سوالات تو فراموش میکنی. من دیگه دارم میرم سمت خوشبختی. یعنی چی؟ اون پسره خواستگاریت اومده؟ نه خیر، از اونم مهمتره. من دارم میرم پیش بابام خانم. چی؟ یعنی لندن؟ آره لندن. واقعا؟ کی؟ فقط همین که بابام گوشی رو جواب بده، همون موقع. این دیگه چه جوابیه حاله؟ خب جواب همینه دیگه. میدونی وقتی برسم اونجا چی کار میکنم؟ مامان بزرگت مگه راضی شد؟ عمو و زنمو که تصمیم بگیرن دیگه تمومه. بعدش همه رو راضی میکنن. خب من دیگه باید برم تدارکات رفتنمو ببینم، قطع کنم. باشه درسته. خداحافظ. مامان چه خبرته؟ واسه چی اینقدر عجله داری؟ مگه چه خبره؟ نه خیر چیزی نیست. میدونی من خیلی خوشحالم. واسه چی خوشحالی الان؟ دوستم حاله که بود اون پیش باباش لندن میره. من خیلی خوشحالم. میرم به مامانم این خبر رو بدم. این همون پسرته که صبح زور شب بهت زنگ میزد مگه نه؟ واسه اینکه اون زمان کارش گیر بود.
اما الان زنگامونو جواب نمیده. واسه اینکه به جای جواب دادن باید بره به کار زندگیش برسه. والا یه حس انسان دوستی وجود داره. وقتی یکی این همه زنگ میزنه آدم نگران میشه، میگه نکنه مورد اورژانسی باشه، یعنی کسی نمرده باشه مثلا. خب واضح بگو، منتظر مرگ منی دیگه. مامان دارین حرفو به بیراهه میکشونین. این کارو نکنین. در ضمن تا هم ساکت باش، انقدر حرف الکی نزن. الو، یعنی حال تو واقعا قسم خوردی؟ که دیگه همه حرفای تو رو به واسطه شفق بشنوم؟ چرا؟ باز تو چی فهمیدی؟ تو لندن میری؟ آره، راستش میخواستم بهت بگم که چی شده، ولی خب چیزی بشنوم. فردا باید ببینمت. نه. چرا نه؟ اون روز من دیگه به خودم قول دادم که دیگه هیچ وقت باهات بیرون نیام و قرار نذارم. که اینطور؟ حالا دیگه لندن میری؟ میخوای آدمای اینجا رو از زندگی حذف کنی؟ این چه حرفی که میزنی؟ خب اشکال نداره. اون لجبازه، من از اون لجبازتر. داداش بزرگشم. بگیرین. جواب داد، حرف بزنین. من؟ آره شما. الو نفیس؟ تو حرمت منو نگه نداشتی نفیس. مامان همیشه که براتون پول میفرستم. بدهیتونم تموم شد. کار و تجارتم که دارین دیگه. تو یه جوری داری حرف میزنی انگار بلیتت آماده است. بلیتم حاضر میشه. عمو و زنمو تصمیمشون رو گرفتن. اوه، پس تو خیلی خوشحالی. مخه چرا نباید خوشحال باشم؟ اول از همه میرم درسامو تموم میکنم، بعدش یه کار خوب و بعدم استقلالمو میگیرم. که اینطور؟ من که هیچ جای حرفات نبودم. مردم وقتی دورشن فراموش میکنن، تو نرفته فراموش کردی. تو چطور فکر کردی که من فراموشت میکنم؟ من که این فکر رو نکردم، ولی از حرفات مشخصه. نه خیر، اصلا اینطور نیست. من کارای تو رو درست میکنم. منظورم اینه به بابا میگم که تو رو همونجا بیاره. بابات مگه نمیپرسه که من کیم؟ خب من میگم که تو خرمی. یه لحظه، تو که خودت متولد همون جایی، خودت میتونی منو حمایت کنی. به بابات اصلا نیازی نیست. آره این هم میشه. پس عالیه. من پس هرچه زودتر همه مدارکام و پاسپورتمو آماده میکنم. حالا ما میتونیم درس بخونیم. آره باشه، خدا نگهدار. فعلا خداحافظ. شاید خواب برآورده نشه، ولی همه خواب میبینن. آرزو هم همینه، همه براش تلاش میکنن. بعدم نمیاد تو آرزو داشته باشی، ولی خوشم نمیاد اون آرزوهاتو برآورده. مرد همش میخواد زنش دستش جلوش دراز باشه یا اونو خدای خودش بدونه و بپرسته. وقتی دختر جرأت نگفتن رو داشته باشه، هر جا دلش بخواد میتونه بره. کسی نمیتونه به دستش بیاره. بعد 6 ماه چند صد دلار میفرستی، با اون پول مامان دختره چجوری زندگی کنن؟ مگه خرج و مخارج رو نمیدونی؟ در ضمن تو هم رو دست آفتاب پرست زدی، از بس رنگ عوض کردی پسر جون. عجب. پس پشت سر هم داشتین زنگ میزدین که این حرفا رو به هم بزنین. مامان پول که روی درخت آویزون نیست. در ضمن مگه شما مامان بزرگ و نوه توی بشقاب طلا غذا میخورین که داداش رسول نمیتونه خرجتون رو بده؟ مامان خلاصه حرف بزنین دیگه. واسه حرفای طولانی تماس نگرفتیم که. شارژش تموم میشه، بدینش به من. حالا چطوری آقا نفیس؟ داداشم بیا و دخترتو با خودت ببر. دخترم؟ کجا بیام ببرمش؟ پیش خودت ببر. لندن. پس کجا؟ لندن؟ خب برای چی؟ مگه اونجا چه مشکلی داره؟ نه خیر، اون مشکلی نداره، ولی ما دیگه شرایطشو نداریم. ببین آقا نفیس، موضوع اینه که هر چیزی از خودش زمانی داره. مامان مسئولیتشو به جا آورد و گفته بود که ازش مراقبت میکنه. حالا به خاطر پیریش نمیتونه از خودش مراقبت کنه، چه برسه از اون. و موند حرف ما. پس داداش برای ما خیلی سخته. دختر جوونه، مسئولیت توه.
ما خودمون بچه داریم، باید مراقب اونا باشیم. واسه همین از دست ما بر نمیاد. بهتر اینه که دخترتو ببری پیش خودت. حالا یا پیش خودت میذاریش یا عروسیشو میبینی. آره، خب شما عروسش کنین. عجبا، مگه ما میتونیم این کارو بکنیم؟ مگه ازدواج همینطور کشکی میشه؟ میگی چی کار کنم؟ برم اسمشو توی این انجمنهای خیریه‌ای بنویسم؟ چرا این کارو کنی؟ من براتون پول میفرستم. بی خیال پسر، باز میخواد پول بفرسته. توی حسابتون میفرستم همین فردا. باشه، اشکالی نداره، فردا رو هم میبینیم. فردا که دور نیست. در ضمن نفیس، اگه تا فردا پول نفرستادی من خودم اینو پیشت میفرستم. از این درد سرای هر روز راحت میشیم دیگه. داداش لطفاً گوش کن چی بابا. باشه، فردا رو هم میبینیم دیگه. فردا که دور نیست. دخترم کجا بیام ببرمش؟ لندن؟ خب برای چی؟ مگه اونجا چه مشکلی داره؟ آره، خب شما عروسش کنی. آره، ماشاءالله ماشاءالله. امروز پسرم خیلی خوشحال به نظر میاد، نه؟ خیلی خوشحالم مامان. فکر کنم یه کار خیلی خوب پیدا کردی. نکنه قبولت کرده؟ مامان دیگه لازم نیست دنبال کار بگردم. منظورت چیه؟ یعنی اینکه تصمیم گرفتم خارج برم. خارج کجا؟ لندن، آمریکا. لندن و آمریکا؟ مگه اونجا مفتی کار میدن؟ هیچی رو که مفت نمیدن مامان. در عوضش باید یه چیزایی رو بدی. آره، اینو که راست میگی. حتی بلیتش هم از 100,000 تا که کمتر نیست. بلیت هم گیرمون میاد، اونم رایگان. فقط من رضایت شما رو میخوام. رضایت میدین یا نه؟ من چرا باید ناراضی باشم؟ من که خوشحال میشم پسرم پیشرفت کنه، دور دنیا رو بگرده و موفق بشه. مامان همین انتظار رو داشتم. فقط دعا کنین که کارم درست بشه. چرا؟ مگه مشکلی داره؟ نه، اما اگه شما بخواین حل میشه. این چه حرفیه که میزنی؟ من که همیشه برات دعا میکنم. در ضمن مگه توی زندگیم به جز تو کس دیگه هم هست؟ پس یه کاری میکنم. از امروز یه نذر بزرگ گردن میگیرم. دعا میکنم که خداوند به همه ی آرزوهات برسونتت. موفق بشی پسرم. آمین. خب من میرم این خبر رو به خالت و شوهر خالت و شفقم بدم. با شنیدنش خیلی خوشحال میشن. نه اصلا بهشون چیزی نگی. چرا؟ منظورم اینه که مامان بذار همه چی قطعی بشه بعد بهشون بگین. حالا فرض کنیم اگه این مسئله نشه ناراحت میشن. آره، اینو که کاملا درست گفتی. فقط دعا میکنم که خداوند بزرگ همه آرزوهای پسرم رو برآورده کنه، اونو موفق کنه، خوشبختش کنه، همیشه خوشحال باشه. تو از اینکه دختر بابات هستی مطمئنی؟ هر اتفاق بد فقط برای تو میفته. همش بهت ظلم میشه. غذای درست حسابی نداری، مامان بزرگ دروست میکنه، عموت خفت میکنه، بابات میاد بعدش میگی نمیاد. منو احمق فرض کردی؟ من بهت دروغ نمیگم. هر اتفاقی افتاده گفتم. آره، و من احمق دیوونه حرفای تو رو باور میکنم. دختر، همین دیروز به مامانم گفتم که لندن میریم، اما امروز تو به مامانت راجع به من گفتی؟ کی اینو گفت؟ اینقدر که عقل دارم. حالا به مامان چی بگم؟
که لندن رفتن کنسله؟ تو به جای اینکه مشکلات منو ببینی نگران جواب دادن به مامانتی؟ یعنی تو در صورتی با هم حرف میزدی که من پیش بابام میرفتم؟ الان حرفای احمقانه نزن. تو دیروز میخواستی بری لندن، اما این حال و روز تو رو از روز اول میدیدم. باشه فهمیدم، قبول دارم، ولی خب راه حل این مشکل رو باید پیدا کنیم دیگه. بابا گفته که حاله باید عروس بشه، پس تو مامان تو یه جوری بفرست خواستگاری. مگه چطور میتونی اینقدر به این فشار بیاری؟ الان زمانش نرسیده. اصلا میفهمی؟ من توی دردسرم خورم. اون وقت داری دنبال زمان میگردی؟ پس معنیش اینه که تو داشتی وقت تو با هم میگذرونی. کافیه دیگه، چیزی نمیخوام بشنوم. نه، تو باید ثابت کنی که نسبت به من صادقی. من به این کلاسا نمیخوام برم مامان. با یاسمین که اصلا نمیرم. چرا نمیری؟ الان که مثل زمان قدیم نیست که من تو رو توی خونه بنشونم که جهیزیه عروسی تو آماده کنی و منتظر خواستگار باشی تا بیان خونه بخت ببرنت. نمیرم یعنی این که نمیرم. در ضمن شما نمیتونین بهم زور بگین. اصلا این حاله رو بفرستین. اون خیلی وقتی میخواد ثبت نام کنه، مگه نه حاله؟ نه من نمیخوام ثبت نام کنم. نوبت ثبت نام این نه، بلکه نوبت اخراجشه. بیا اینجا. امروزم پولتو شربت خوردی یا پیاده اومدی؟ نه پیاده نیومدم. پس چرا دیر کردی؟ امروز که جمعه است، زود تعطیل میشین. حتما رفتی نماز جمعه بخونی دیرت شده. آره؟ بله همه آشپزخونه رو گند گرفته. مینا هم امروز نیومده. الان همه گرسنه میشن غذا میخوان. چرا حرفی نمیزنی ها؟ مگه گوشات نمیشنوه؟ جواب منو بده. آره جواب بده. مامان شما هم عجیبین. وقتی جواب نمیده این رفتار رو میکنین، وقتی جواب میده میگه زبون درازی میکنه. رومی سر حاله داد بزنید. لازم نیست سر من داد بزنید. در ضمن من با سمین هیچ جایی نمیرم. فهمیدین؟ بزنمون درد داره. دستم درد داره؟ هنوز که هیچ کاری نکردم. دردش کم شد. حالا چی بازم درد داره؟ چطور جا نیاد؟ دختری احمق. من همه چی رو میدونم تا نصف شب فیلم میبینی. هیچ وقتم نتونستی شاگرد اول بشی. همیشه ناکام موندی. نالایق، احمق. شفق 1، شفق 2، واسه اینکه کسی نفهمه اینطور نامگذاری کردی؟ من اصلا از تو همچین انتظاری نداشتم. با چه مهارتی جلوی چشم خودمون این کارو کردی؟ این موضوع نمیذارم اون فراموش کنه و نه خودم فراموشش کنم. نمیدونم چرا من حماقت